شبکه توحیدی ایمان زلال تقدیم می کند. سال 137 پس از میلاد مسیح برابر با 890 سال پس از تأسیس روم. رومی ها صدها سال است که از شمال ترکیه تا جنوب سوریه را تحت استیلای خود دارند و این منطقه را روم شرقی می‌نامند. رومی ها خود را متمدن ترین مردم عصر خیش تصور می‌کنند، اما در حقیقت باید عصر سلطه آنان را از طرفی عصر توسعه معماری، شهرسازی و مدنیت نامید و از طرفی
دوران سقوط ارزش‌های انسانی و عصر توحش و بربریت. فیلادلفیا یکی از ایالات روم شرقی است که امروز آن را عمان پایتخت کشور اردن می‌نامند. پیک‌های مخصوص از روم وارد فیلادلفیا شده و خبر بازدید قریب الوقوع امپراتور روم هادریانوس را از ایالات روم شرقی از جمله فیلادلفیا به دیوکلتیانوس فرماندار فیلادلفیا می‌دهند و این خبر برای رومی‌ها بسیار مسرت بخش و خوشحال کننده است. دیوکلتیانوس یا به قول مردم بومی منطقه دقیانوس فرماندار مقتدر و قسی القلبی است که بویی از ترحم نبرده است. پس از عروج عیسی ابن مریم به آسمان، آیین الهی او به تدریج در حال گسترش است و این برای روم قابل تحمل نیست. رومی ها که پیرو خدایان المپ بوده و الهه های گوناگون را می پرستند نمی توانند شاهد سقوط و اضمحلال آیین بت پرستی باشند و رشد و گسترش یگانه پرستی را ببینند. از این رو به شدت با پیروان آیین جدید مبارزه کرده آنان را آزار و شکنجه می کنند. ولی با این همه سخت گیری ها تا کنون نتوانستند راه گسترش آیین جدید را مسدود کنند. بنگر پلوتون، برای تو این آخرین طلوع است. شاید خورشید فردا را مشاهده نکنی. امروز رخت سفر خواهی بست. اما سفر به کجا؟ جوار رحمت پروردگارت؟ یعنی این عاصی را رخصت دیدار عنایت خواهد کرد؟ ای مهربان، گیرم که بزرگی کردی و این حقیر را بخشیدی و این بیچاره را به جوار رحمت خیش برکشیدی. من که خود را می شناسم، با این همه شرمندگی چه کنم؟ تو شب را نخفته ای پلوتون؟ به زودی خواهیم خفت. خوابی بس، پس بیداری ابدی. پلوتونیوس، و پس از این چی؟ یعنی ممکن است وعده هزاران پیامبر راستگو تحقق نیابد؟ نه. پلوتونیوس، برخیز. برخیز. او را کجا میبرید؟ دادگاه. راه بیا. خدا با ماست پلوتونیوس. پروردگار در انتظار توست. نترس. خاموش. به خدا متکی باش. نترس پلوتونیوس. کجا باش پلوتونیوس. ایمانت را به دنیا نفروشی. پلوتونیوس ساینتوس. ملیت؟ رومی. اهل؟ همین شهر، فیلادلفیا. اتهام را بخوان.
پلوتونیوس ساینتوس، اتهامات وارد این که او به جای سجده و تعظیم در برابر مجسمه های خدایان و تندیس مقدس امپراتور هادریانوس، مجسمه امپراتور را شکسته و پس از دستگیری نه تنها توبه نکرده، بلکه خدایان پر افتخار روم و همچنین جوپیتر قادر والا را انکار کرده و به دین گازران و غلامان، یعنی به دین مسیح در آمده است. درست است. بله. مجازات تو مرگ است، اما بدترین مرگ ها، یعنی سوختن در آتش. اما میخواهم به تو فرصتی بدهم. شنیدم بزرگ شما فردی است به نام ادونیا. اگر جای او را نشان دهی، در مجازاتت تخفیف داده خواهد شد. ابله. این دادگاه پلوتونیوس ساینتوس را به جرم شکستن تندیس امپراتور و پرستیدن خدای بیگانه و ایجاد آشوب در بین بندگان امپراتور هادریانوس به مرگ محکوم می‌کنم. طبق این حکم تو امروز ظهر در مقابل معبد آپولون در آتش افکنده خواهی شد. ببریدش. ببریدش. آی زندانبان، بیا او را تحویل بگیر. پلوتون چه به روزت آوردن؟ چه شد؟ چه شد پلوتون؟ امروز همچون پروانگان در آتش خواهم سوخت. آتش؟ آری، آتش. یعنی سخت‌ترین مجازات؟ سخت‌ترین مجازات برای بدترین گناه، یعنی شکستن تندیس امپراتور. چرا آتش؟ چه فرقی می کند عدنان؟ چرا فرق می کند؟ قبلا زناکاران و خطاکاران و جادوگران را در آتش می سوزاندند، اما حالا موحدین را. در نهایت باید رفت. طریق آن چه فرق می کند؟ چه آتش، چه صلیب و چه قفس شیرها. به زودی در این خاک مدفون خواهم شد. چه تناسب عجیبی.
از خاک زاده شدم، از خاک تغذیه کردم و در خاک مدفون خواهم شد. اما می ترسم. یعنی تو از مردن می ترسی؟ نه، از مردن نه، از دوباره زنده شدن می ترسم. میدانی من حساب کردم، چندین هزار روز زنده بودم. میدانی چند روز زندگی کردم؟ فقط 1 سال. از روزی که دنیا را ملاقات کردم زندگی کردم. پیشتر بارها خدا را نافرمانی کردم. پناه بر خدا. با این دست ها، این چشم ها، پاها و اینک در این لحظات آخر نمیدانم خدا مرا بخشیده است یا نه. نگران نباش پلوتو، تو در این مدت کوتاه جبران کرده ای و اینک نیز با جان خیش جبران میکنی. بگیر من تو را شکست خواهم داد. خیال کردی نمیتوانی، هرگز نمیتوانی. حالا میبینی خواهی دید. من عالم شمشیر را خوب میدانم. بگیر. چه شد گالوس؟ من کشته شدم. بیا تو رو ببوسم. صبر کن ببینم. مرا میکشی؟ آرامتر. بریم ارکمیت را ببر. من پیرمرد روزی چند بار باید دست تو بمیرم. آرام باشید، میهمان داریم. من میخواهم بازی کنم. ما همه توانمان را باید برای حمایت از محرومان به کار گیریم. بیشک شما با آن همه حکمت و درایت می توانید نگهبان خوبی برای پیروان و مبارزان آیین جدید باشید. درسانی، شما به عنوان داماد دیوکلتیانوس و همسر بانو هلن با نفوذتان در قصر می توانید نهایت بهره برداری را بنمایید. عالی جنابان، عالی جناب، سربازی از طرف قصر آمده. گویا از جانب دیوکل دقیانوس پیام آورده. بسیار خوب، بگو داخل شود. بیا تو سرباز. هنوز نمیتواند درست تلفظ کند. دیوکلتیانوس را میگوید دقیانوس. برو جلو. روز بخیر عالی جنابان. روز بخیر. جناب دیوکلتیانوس شما و بزرگان شهر را جهت امر مهمی به قصر فرا خواندند. بسیار خوب. امری نیست قربان؟ بفرمایید. یعنی چه اتفاقی افتاده؟ به زودی خواهیم فهمید. گالوس، کالسکی مرا حاضر کن. شما به طرف قصر حرکت کنید. من نیز در اولین فرصت به شما ملحق خواهم شد. سعی کنید متوجه غیبت من نشود. راه برید. چه شده؟ باید از اون خبرهای رسیده نمیدانم چرا تمام اعیان شهر را به اینجا فرا زد. چه درود بر شما. نمیدانم بزرگان یهود را چرا خبر کردند. حتما امر مهمی پیش آمده. درود بر عالی جناب. فکر می‌کنی چه شده؟ روز پیک از روم رسیده. درود بر مشاوران جناب دیوکلتیانوس. درود بر شما. درود بر شما. درود بر قاضی کایوس و دیگر بزرگان. به به جناب قاضی. میبخشید جناب جولیوس، من چند لحظه با شما کار دارم. میخواستم گزارشی از محاکمات را عرض برسانم. عالی جنابان، عالی جناب دیوکلتیانوس مشغول مذاکره با پیک‌هایی هستند که از روم رسیدند. عالی جنابان باید کمی صبر کنند. بهتر ما به گزارش خود میرسیم.
تعداد دستگیر شدگان امروز 11 نفر است که 6 نفر آنان مسیحی‌اند و با بقیه هم جرایم گوناگون دارند. از محاکمات چه خبر؟ خبرهای خوبی ندارم. بیشتر مسیحیان مقاومت میکنن، اما کسانی هم هستن که توان مقاومت ندارن و توبه میکنن یا وادار به توبهشان میکنین. توبه کنندگان همکاری هم میکنند؟ بعضی از آنها. مثلا یکی از معتقدین به تسلیس امروز مخفیگاه ادونیای مبلغ را افشا کرد. او را دستگیر کردید؟ خیر عالی جناب. او طعمه بسیار خوبی است. اگر او را تحت نظر بگیریم با پیروانش یک جا می توانیم دستگیرشان کنیم. بسیار خوب. پس کاملا مراقب باشید طعمه نگریزد. من 1 نفر را به مراقبت خواهم گمارد. خداوند متکی با خودتون. خدا با ما. سلام ما را به مولای خدایا به تو پناه میبرم. خراس خود را آمده. خدا با ما. به خدا متکی با. خدایا مرا بپذیر. او را نبرید مقاومت کنید. او را نبرید. منتظر انتقام خداوند باش. مقاوم باش. بالاخره روزی جریبان خدا به ما را خدایان روم را کافر شده است. تندیس امپراتور را شکسته گستاخ شده است. او را باید سوزاند. آره. تندتر قدم بردار. بجنب. برو کنار. کنار بایست. تو را باید کشت. تو را باید سوزاند. راه را باز کنید. همینجا باید کنار. راه را باز کنید. کنار بروید. پس چرا این ملحد پست را نمی آورند؟ او آمد. بهترین مجازات برای آنان سوزاندن است. زنده باد قاضی کاییوس. اگر سزای آنها سوزاندن است پس مجازات شما چیست؟ مثل اینکه یادتان رفته شما هم خدای آنان را میپرستی. یهود جز یهوه خدای قوم خود را نمیپرستد. هر کس خدایانی جز خدایان روم را بپرستد مستحق مرگ است، حتی اگر از فرزندان یهود باشد. تو حق نداری به قوم یهود اهانت کنی. چرا میخواهید چه کنی مردک رز؟ ساکت باشید. چه خبر است؟ آرام باشید. کنار بروید. راه را باز کنید. راه را باز کنید. کنار بیستید. کنار بیستید. تکان بخور مردک ملعون. حرکت کن. کافر سگ کسی او را باید سوزون. سگ کسی مستحق مرگ است. او را باید باید راست بین بود. نابودش کنید. جوان بیچاره
مواظب باشید. به حکم دادگاه عالی فیلادلفیا و به فرمان عالی جناب دیوکلتیانوس، پلوتونیوس سانکتوس اهل فیلادلفیا به جرم توهین به خدایان و امتناع از تقدیم قربانی به پیشگاه تندیس مقدس امپراتور و شکستن تندیس و نیز به جرم گرویدن به دین دروغین عیسی ناصری محکوم به مرگ می شود. این سزای کسانی است که از دین جدید پیروی کنند و از فرمان روم سرپیچی نمایند. حکم دادگاه که سوختن در آتش می باشد همینک اجرا می شود و او پس از سوزاندن 3 شبانه روز در این مکان خواهد بود تا طعمه پرندگان شده و درس عبرتی باشد برای کسانی که خدایان قدرتمند روم و آیین مقدس امپراتوری را رها کرده و به دین فرومایگان گرویدند. شروع کنید. دست نگه دارید. عالی جناب. پلوتونیوس سانکتوس، آیا قبل از مرگ حرفی برای گفتن داری؟ این آخرین مهلتی است که به هر متهم داده می شود. پسر مریم گفت حقیقتی را که در تاریکی از گفتنش هراس دارید روزی در روشنایی شنیده خواهد شد و ایمانی را
که در خلوت خانه ها مختید، یک روز بر پشت بام ها فریاد خواهم کرد. او باید بمیرد، چرا باید سوزانده شود؟ او خائن است، او را بسوزانید. او باید کشته شود. خداتون سلام ما را به مولایمان مسیح برسان. عالی جناب دیوکلتیانوس. درود بر عالی جناب. درود. درود. درود بر عالی جناب. راحت باشید. خوشحالم. خوشحالم که همه شما را در اینجا میبینم. ماکسیمیلیانوس را نمیبینم. جناب ماکسیمیلیان در امور منظم و در شرف حضور بخشناسند. بیشک به زودی خواهند آمد عالی جناب. گویا جناب دیوکلتیانوس ما را برای امر مهمی احضار فرمودند. بله، همینطور است. فیلادلفیا به زودی شاهد فرارسیدن بزرگترین روز تاریخ خود خواهد بود. روزی که شاید در تاریخ فیلادلفیا هیچگاه تکرار نشود. امروز را باید به بحث و گفتگو پیرامون امری مهم صرف کنیم. پیک مخصوص خبر آورده است که به زودی مناطق شرقی سرزمین‌های امپراتوری عظیم روم
به قدوم خدایگان امپراتور هادریانوس مزین خواهد شد. سپاس بر جوپیتر قادر والا، سپاس که چنین افتخار بزرگی نصیب ما شده است. و ایشان احتمالاً در مسیر سفرشان به اورشلیم در فیلادلفیا نیز توقفی کوتاه خواهند داشت. چه افتخار بزرگی! درود بر خدایان و بر خدایگان، درود بر خدای روم که فیلادلفیا را به قدوم خود مزین خواهد فرمودید احتمالاً خواهند آمد، یعنی اطمینان ندارید؟ احتمالاً از این جهت که ممکن است مسیرشان را تغییر دهند، ولی فعلا تصمیم این است و ما باید آماده باشیم. پناه بر جوپیتر قادر والا، چه سعادتی دیدار با امپراتور. نه، دیدار با خدای ملت روم، بلکه خدای نیمی از جهان. این افتخار نصیب هر انسانی نمی شود. من شنیدم جناب دیوکلتیانوس با خدایگان امپراتور همرزم بودند. بله، در زمان امپراتوری تراژان جناب هادریانوس فرماندهی لشکر عظیم روم را به عهده داشتند و من هم یکی از افسران ارشد ایشان بودم. آیا این درست است که شما جان عالی جناب هادریانوس را نجات دادید؟ میبخشید عالی جناب. من آنگونه که شنیدم صحنه بسیار عجیبی بوده است. در جنگ با ایرانیان به ناگاه دشمن هجوم آورده و بسیاری از رومی ها را وادار به عقب نشینی می کنند و جناب هادریانوس در محاصره قرار می گیرند. لحظه ای درنگ به قیمت جان ایشان تمام می شده است. لذا جناب دیوکلتیانوس که وضع را بسیار خطرناک می بینند، درنگ را جایز ندانسته با رابه حلقه محاصره را شکسته و ایشان را نجات می دهند. پس بدین ترتیب خدایگان امپراتور جان خود را مدیون جناب دیوکلتیانوس هستند. یعنی خدای مردم جان خود را مدیون بندگان خویش است؟ این سخن از مشاور بلند پایه‌ای چون شما شایسته نیست؟ این سخن عجیب نیست. خدایان را تنها خدایان میتوانند نجات دهند. البته میدانید که بندگان بازوی خدایانند و گاه از آنان برای نجات یکدیگر استفاده میکنند. البته ناگفته نماند که نجات جناب هادریانوس به دست جناب دیوکلتیانوس زمانی رخ داده که هنوز جناب هادریانوس به مقام خدایی ارتقا نیافته بودند. به نالهای اسبم نگاه میکنی آهنگر؟ حتما خواهم دید. با آن خاله محقق که عرابه گران قیمتی داره. سانکتوس را میگویی؟ نه، ظاهرا مهمان دارد. پس نام او سانکتوس است؟ آری، پلاتونیوس سانکتوس. صاحب خانه پلاتونیوس سانکتوس است. کجا؟
پس نعل اسبت چه شد؟ اوستا رفت. مگر نعل نمیخواستی؟ مگر بیماری؟